هر روز داری با انواع قابلمه آشپزی میکنی، برای خودت و بچه‌هاتون غذا درست میکنین، اما به این نکته دقت نمیکنین که ممکنه بعضی از قابلمه ها برای سلامتیمون کلاً مضر باشن. سلام دوستان، نازنین هستم. به کانال من خیلی خوش اومدین. امروز میخوام قابلمه ها رو بر اساس سلامت براتون دسته‌بندی کنم. اینکه بدونیم چه قابلمه‌ای سالمه و بهتره که توش آشپزی کنیم، به نظر من این نکته‌ایه که خیلی باید توی روزمره و زندگیمون بهش توجه کنیم، چون ما هر روز داریم آشپزی میکنیم و اگه قراره غذای خونگی سالم به بچه‌ها بدیم، انتخاب وسایل پخت و پز هم خیلی مهمه. خب بدون اینکه بخوام خیلی معطلتون کنم، میخوام که قابلمه ها رو اول از بد به خوب براتون تقسیم بندی کنم و حتما تا آخر ویدیو همراه من باشین، چون میخوام بهتون بگم که کدومشون از همه مهمتر و سالمتره. خب اولین قابلمه‌ای که شاید خیلیامون داریم توی آشپزخونه ازش استفاده میکنیم یا حتی از قدیم داشتن استفاده میکردن مامانامون، مامان بزرگامون و خب خیلی مرسوم بوده، اما باید بهتون بگم که واقعیتش اینه که خیلی قابلمه سالمی نیست. اونم اگه بخوام بهتون بگم، میدونین کدوم قابلمه است؟ قابلمه روحی که در واقعا روحی نیست. شاید حالا اون مدل‌های خیلی قدیمی کیفیت بهتری داشتن، ولی این قابلمه رویی که الان دارن به اسم روحی بهمون میدن یا همون روحی، در واقع آلومینیومه که اگه بخوام بهتون بگم آلومینیوم واقعا برای سلامتی مضره و در مرحله اول قرار میگیره از نظر سلامتی، یعنی اصلا قابلمه سالمی نیست. که خب الان خب شاید استفادهش کمتر شده به خاطر اینکه تنوع قابلمه ها بیشتر شده و مخصوصا قابلمه های رویی که خیلی سبکه، وزنشون هم خیلی کمه، اصلا مناسب نیست و بهتون پیشنهاد نمی‌کنم که از این قابلمه‌ها استفاده کنید. حالا هر از چنگایی که می‌خواید استفاده کنید مشکلی نداره، به خاطر اینکه فوق‌العاده به مواد غذایی واکنش نشون میده. این قابلمه ها یه چند تا علت داره که شاید خیلی‌ها بخوان مثلا ازش استفاده بکنن. اونم اینه که ارزون، سبک، راحت‌تر در دسترس عموم قرار میگیره، اما خب معایبش خیلی بیشتره. یکیش اینه که آلومینیوم داره که کاملا برای سلامتی مضره و اصلا پیشنهاد نمیشه، و دوم اینه که با مواد اسیدی مثلا مثل رب، مثل آب لیمو، آب قوره و این چیزایی که اسیدیان خیلی واکنش نشون میده و مواد شیمیایی از خودش آزاد میکنه. پس میخوام بگم که اگه از این قابلمه ها دارین، سعی کنین که استفادهشو به حداقل برسونین. خب بعد از این میخوام بهتون بگم که گزینه بعدی که احتمالا خیلیاتون درست حدس میزنین که برای آشپزی اصلا مناسب نیست، کدوم است؟ قابلمه های تفلون که انواع اقسام مختلفی توی بازار داره و همچنین ظاهرشون هم تقریبا جذاب، قیمتشون هم خب به نسبت بعضی از قابلمه ها باز مناسب تره. قابلمه های تفلون به هیچ عنوان توصیه نمیشه اینها. حالا تا وقتی که تفلونشون سالمه میتونین استفاده کنین. به خاطر چی برای ما جذاب این قابلمه‌های تفلون، مخصوصا برای ما خانوما؟ به خاطر اینکه یه لایه نچسب داره و خیلی راحت ما میتونیم مواد توش سرخ بکنیم، برنج داخلش درست کنیم، خیلی قالبی راحت در میاد. اینا از مزایایی که داره، ولی خودتون هم میدونین که با کوچکترین خط و خشی که روش بیفته، یعنی یه کوچولو یه قاشق استیل بهش بخوره، اون تفلونش کنده میشه و اصلا برای سلامتی مناسب نیست و بهتون پیشنهاد میکنم که اصلا استفاده نکنید. و اگرم دارین، سعی کنین که از برندهای معتبر استفاده کنین که اون تفلون با کیفیت تری استفاده کرده باشن، که خب البته متاسفانه تو کشور ما شاید خیلی به راحتی پیدا نشه و اگرم پیدا بشه قیمتش خیلی بالاست. توی شستشوش خیلی دقت کنین. اگه تفلونتون سالمه، حتما با یه ابر نرم بشورین، از قاشق چوبی استفاده کنین، بهش عنوان از قاشق فلزی استفاده نکنین و بازم پیشنهاد میکنم که اصلا استفاده نکنین. ولی خب اگه تفلون سالمه مشکلی نداره استفاده کردنش. مورد بعدی میرسه به قابلمه های سرامیکی یا قابلمه های گرانیتی. اونا هم خب حالا من در دسترس نداشتم که بهتون نشون بدم، اونا هم در مرحله بعدی قرار میگیرن. اونا هم خب بالاخره نچسبن، برای آشپزی تقریبا راحته، مناسبه، خیلی مرسوم شده، ولی اونا هم به نظر من مناسب نیست کلا برای آشپزی. همون خطراتی که تفلون داره، اونا هم یه سری مواد شیمیایی دارن که بهتره که از استفادهشون صرف نظر کنیم. حالا یه سری قابلمه‌هایی هست مثلا مثل قابلمه‌های لعابی. قابلمه‌های لعابی هم خب ظاهر خیلی قشنگی دارن و تقریبا تا وقتی که اینا هم این لایه سفید داخلشون، لعاب داخلشون خراب نشده باشه، شما میتونین ازشون استفاده بکنید و هیچ مشکلی نداره.
ولی وقتی که این لایه کنده میشه اینا باعث میشه که مواد شیمیایی به غذاتون پس بده. به غیر از اونم توی این قابلمه‌ها غذا درست کردن سخته. شما اگه بخواید داخلش برنج درست کنین خیلی زود بهش میچسبه، سرخ کردنی خیلی زود بهش میچسبه، کلا خیلی مناسب برای آشپزی نیست، یعنی آشپزی کردن باهاش سخته. پس خیلی هم مورد طرفدار ما خانوما نیست. من که خودم خیلی ازش استفاده نمی‌کنم. بیشتر به نظرم به درد نگهداری غذا میخوره. مثلا غذا که اضافه میمونه بهتره که تو این قابلمه‌ها نگهداری بشه. و اینکه گفتم اگه که یه لایه سفیدی روش اگه کنده بشه سیاه بشه که دیگه اصلا استفاده نکنید و کلا بذارینش کنار. حالا میخوام در مورد قابلمه‌های چودن بهتون بگم که اگه میخواین که یه قابلمه مناسب برای سرخ کردن انتخاب بکنین که ضرر کمتری داشته باشه، قابلمه چودنه که یه گزینه بسیار مناسبه برای سرخ کردن. قابلمه‌های چودن تا وقتی که اون روکششون سالم باشه و چودنشون سالم باشه خیلی گزینه مناسبه برای آشپزی. به خاطر اینکه حرارت رو به طور یکسان به همه جای ظرف پخش میکنه، برای پخت غذای سرخ کردنی همونجور که گفتم مناسبه، مقاومت بالایی داره نسبت به حرارت و برای پخت بیشتر غذاها مناسبه، ولی همونجوری که گفتم تا وقتی که چودنش سالم باشه و روش خط و خش نیفته. اونم باید برای شستنش مراقبت داشته باشیم، با ابر نرم بشورینش، با قاشق فلزی بهش نزنید و مراقبتایی که برای تفلون نیاز هست و برای چودن هم انجام بدید. و حتما از چودن با کیفیت استفاده کنید و از برندهای خوب تهیه بکنید. خب رتبه یکی مونده به آخری که میخوام بهتون بگم قابلمه‌های استیله. قابلمه‌های استیل یکی از تقریبا بهترین قابلمه هاست که من خودم خیلی از این قابلمه‌های استیل استفاده میکنم. یعنی موقعی که من قابلمه خریدم برای جایزیم فکر نمی‌کردم که حالا انقدر قابل استفاده باشه. البته اینم بهتون بگم قابلمه‌های استیلی که بازم کیفیت خوبی داره و این قسمت کف قابلمه قطر مناسبی داره. این قابلمه‌هایی که کفشون خیلی نازکه خیلی مناسب آشپزی نیست، ولی این قابلمه‌هایی که قسمت پایینش قطرش خوبه برای پخت برنج هم مناسبه. قابلمه‌های استیل مزایای خیلی زیادی دارن. یکی اینکه شما هر جور غذایی که بخواید مناسب انواع خورشت، قرمه سبزی، سوپ، هر خورشتی که بخواید تو این قابلمه‌ها میتونید درست بکنید. برای برنج مقدار درست کردنش گفتم سخته، مخصوصا اگه که کفی نازکی داشته باشه، اما اگه قلقش رو به دست بیارین خیلی راحت میتونین از این قابلمه‌های استیل استفاده کنین. و اینکه اصلا نه از خراب نمیشن، یعنی شما نیاز نیست که از قاشق چوبی استفاده کنین، خیلی توی شستشوش مراقبت داشته باشین. با یه اسکاج زبر میتونین اینو اصلا کامل سیم بکشین، هیچ مواد مضری نداره که بخواد مواد شیمیایی وارد بدنتون کنه. یه گزینه خیلی خوب برای آشپزیه و اینکه خب یه سری قلقایی داره که کمک میکنه که قابلمه نچسب بشه که من توی یکی از ویدیوهام توضیح دادم. اگه برین تو کانال میتونین ببینین. میتونین قابلمه استیلتون رو نچسب کنین و انواع مواد غذایی رو توش سرخ کنین، کتلت، کوکو، نیمرو، هر چیزی که بخواین میتونین از قابلمه استیل استفاده بکنین. حالا میرسیم به رتبه اول و سالمترین ظرف برای آشپزی و استفاده روزمره که البته اونم یکی دو تا مشکل داره که بهتون میگم. اونم چیه؟ ظروف پیرکس. ظروف پیرکسی که مقاوم به حرارت باشن. اینجا من خب قابلمه پیرکس نداشتم که بهتون نشون بدم، به خاطر همین از یه ظرف لازانیا استفاده کردم که خب اینا مقاوم به حرارته و برای استفاده داخل فر و توستر و اینا استفاده میشه. اما قابلمه‌های پیرکس اگه شما دارین، به خاطر اینکه واقعا دیگه هیچ گونه موادی داخلش استفاده نشده کاملا مناسب برای آشپزی، یعنی رتبه 1 سلامت و قابلمه‌های پیرکس داره، ولی یه سری معایبی داره. مثلا خود من فوبیای شکستن شیشه دارم، خب به خاطر همین اصلا تا حالا سمت قابلمه‌های پیرکس نرفتم. یه مقدار به خاطر مقاومت کمی که داره در برابر شکستن این میتونه یکی از مشکلاتش باشه. و اینکه حالا من خیلی توی ایران ندیدم که این قابلمه‌های پیرکس سایزای بزرگ داشته باشه. خب مثلا تقریبا سایزاشون کوچیک محدوده و برای تعداد بالا شما اگه بخواید آشپزی کنید خیلی به دردتون نمیخوره. اما به غیر از این یکی دو تا عیبی که داره، واقعا از لحاظ سلامتی کاملا سالمه. اگه قلقای آشپزی توی قابلمه پیرکس رو بلد باشین کاملا مقاوم به حرارته. البته موقع خرید باید دقت کنین که مقاوم به حرارت باشه و این روش هک شده باشه و شرایط استفادهش هم باید یاد داشته باشین که بهترین گزینه برای آشپزی قابلمه‌های پیرکسه. اما من از نظر من الان با این شرایطی که دارم و از قابلمه پیرکس استفاده نمی‌کنم، به نظر من
بهترین گزینه برای ماهایی که داخل ایران هستیم و شاید به قابلمه‌های پیرکس سایز بزرگ دسترسی نداشته باشیم، بازم بهترین گزینه همین قابلمه‌های استیل که بهتون پیشنهاد میکنم که یه سرویس با کیفیت از این قابلمه‌ها تهیه کنین و استفاده کنین. این از تجربیات من بود و چیزایی که بلد بودم و طبق اطلاعاتی که به دست آورده بودم خواستم با شما به اشتراک بذارم، چون که میدونم دغدغه همه ما خانوما بعد از آشپزی اینه که از چه ظروفی استفاده کنیم که سلامت بیشتری داشته باشه. حالا میخوام که تو کامنت ها بهم بگین نظر شما چیه؟ به نظر شما کدوم قابلمه برای آشپزی مناسب تره؟ برای دوستاتونم این ویدیو رو بفرستین. اگه میخواین برای خرید قابلمه اطلاعات بیشتری داشته باشین تو کامنت ها بهم بگین تا یه ویدیو کامل در مورد اون قابلمه براتون بسازم. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. ممنون از شما. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.